everybody. سلام، من همگی پریا خواص هستم. I hope you're doing great. امیدوارم که حالتون عالی باشه. این جلسه میخوام راجع به ریپورتد اسپیچ حرف بزنم. وایسا همینجا. این گرامر ادوانسد، پیشرفته است. یعنی اگر داری این ویدیو رو میبینی لولت باید اینترمدییت به بالا باشه. چرا؟ چون این ویدیو برای شمایی که مثلا elementary هستی سنگینه. باید تنس های مختلف فعلا از simple present، past simple، زمان بندی ها رو بلد باشی. چون میخوایم باشون بازی کنیم. ولی اگر دوست داری میتونی ببینی، منم خوشحال میشم. So let's just start. Reported speech. Reported speech یعنی چی؟ داری ریپورت میکنی. یه موقع از طرف اومده تو صورت زل زده یه جمله‌ای میگه. خب یعنی قشنگ جمله داره از دهنش میاد بیرون. میگیم direct speech. داره direct مستقیم با حرف میزنه. یه موقع هست یکی یه چی گفته، جمله‌اشو میخوای بگیری، خودت تحلیل کنی، تغییر بدی، به یکی دیگه تحویل بدی، نقل قول کنی. We call it indirect speech که معمولا هم عوض میکنی و خدا به داد برسه. So we have reported speech today. حالا indirect speech رو میخوام با direct speech مقایسه کنم. توی فارسی تغییر نمیکنه. مثلا میگیم که مثلا فکر کن همین جمله اول جان، این جانه، توی پرانتز یا اون توی حالا اون ابری که بالای سر هست میگه I have a new phone. من یه موبایل جدید دارم. ما تو فارسی میگیم جان میگه یا جان گفت یه موبایل جدید داره. هیچ فرقی نداره. But in English it's different. تو انگلیسی فرق میکنه. وقتی میگیم جان گفت فرق میکنه. جان میگه که همونه دیگه، همون جمله که الان داره میگه رو میگی. مثلا میگی John says، جان میگه he has a new phone. یه موبایل جدید داره. Present because it's present پس no change. ما با says کاری نداریم چون تغییر نمیکنه. ولی وقتی که داری نقل قول میکنی ولی از 3 تا فعل استفاده میکنی. این جلسه میخوایم این 3 تا فعل رو بگیم و said گفت، گفتند، گفتیم. told somebody، وقتی told میاری فرقش با said هم معنی یعنی تفاوتش اینه که تو بعد از told باید حتما یه آدم بذاری. told me، told her، told him، told them. یا اینکه اگر سوالی جمله direct سوالیه میخوایی تبدیلش کنی به reported، از کلمه asked پرسید که گذشته ask هست استفاده میکنی. said که گذشته say هست، told گذشته tell و asked که گذشته askه. حالا پس با این کاری نداریم آقا change، there is no change so we don't mention it. زیاد روش مانوری نمیدیم. میخوایم بگیم جان گفت یه موبایل جدید داره. منتها تو فارسی ما اون برش تغییر نمیدیم. یه نکته‌ای که بگم، وقتی ما از این 3 تا کلمه استفاده میکنیم برای نقل قول یعنی گذشته، هر تنسی از فعل داریم یه استپ میره عقب. مثلا simple present میشه simple past، present continuous میشه past continuous. دونه دونه بهتون توضیح میدم. بریم سراغ اولی. جمله اون هست جان داره میگه، با این مارکا مشخصش کردم. خب با این کوتیشن مارکا I have a new phone. یک موبایل جدید دارم. جان هم یه پسر دیگه، پس اون داره میگه یه موبایل جدید داره. جان said، کلمه said آوردم پس باید یک قدم تنسم بره عقب. John said he had a new phone. I have a new phone تبدیل شد به he had a new phone. چون جان یه پسرم هست پس میگیم he had. Simple present تبدیل شد به past simple. John said he had a new phone. این از این. بریم سراغ present continuous. وقتی حال استمراری داریم چه اتفاقی میفته؟ تبدیل میشه به past continuous، گذشته استمراری. یه استپ میره عقب. For example این دختر خوشگله اینجا میگه I am eating a sandwich. I'm eating a sandwich. داره میگه She said، اون گفت، چون دختره میگیم she said. حالا من میخوام toldم استفاده کنم. She told me، به من گفت.
She told me she was eating a sandwich. پس I am eating چون دختره در واقع she is eating دیگه، اون داره میخوره. پس ما میگیم she was eating، یه استپ میره عقب‌تر. She was eating a sandwich. She said she was eating a sandwich. خب حالا وقتی که present perfect داری، یعنی حال کامل داری، یه استپ بره عقب‌تر چه اتفاقی میفته؟ تبدیل میشه به past perfect. past perfect توی ریپورتد اسپیچ خیلی کاربرد داره. حالا بهت میگم چرا. اولیش اینه که present perfect تبدیل میشه به past perfect. For example، یه نکته، این جمله رو سوالی گفتم و میخوایم که سوالی کردن ریپورتد اسپیچ رو وقتی میخوایم یه جمله سوالی رو نقل قول کنیم چه اتفاقی میفته رو یاد بگیریم. Have you ever been to Japan؟ این جمله present perfect، حال کامله. تا حالا ژاپن بودی؟ Have you ever been to Japan؟ خب سوالیه، پس باید از asked استفاده کنیم، نه said نه told، چون جملمون سوالیه. تا حالا ژاپن بودی؟ Have you ever been to Japan؟ وقتی میخوای از جملت سوالیه از asked استفاده میکنی. اگر سوالت دو حالت داره، اگر سوالت WH مثلا Where did you go? What did you do? How did you get there؟ سوالای WH پس بعد از asked دقیقا همون WH رو میذاری و در واقع اون فعل رو برمیگردونی یه تنس عقب‌تر. ولی که باز اینو مثال میزنم و صبر بکن تا آخر فیلم بهت اینو درستش میکنیم. ولی اگر جملتون سوالی yes no question، یعنی مثلا میگه Have you ever been to Japan؟ Yes I have. No I have never been to Japan. تا حالا ژاپن نبودم. Yes or no، جواب آره یا نه، مثل این Have you ever been to Japan؟ پس بعد از asked باید if بذاری، قانونشه. She asked چون دختره داره میپرسه Have you ever been to Japan؟ She asked if I had ever been to Japan. این و present perfect بود تبدیل شد به past perfect to reported speech. She asked if I had ever been to Japan. خب بریم سراغ past simple. past simple یه استپ میره عقب‌تر، اینم تبدیل میشه به past perfect. پس هم present perfect هم past simple جفتشون میشن past perfect. For example, I arrived before her. این آقای میگه with a big mustache با یه سیبیل گنده میگه I arrived before her. من قبل از اون رسیدم. He said he had arrived before her. اون گفتش که قبل از اون رسیده بوده. So he said he had arrived before her. Simple past بود I arrived before. He said he had arrived. past perfect شده. خب چرا میگم past perfect تو پرانتز؟ چرا میگم past perfect خیلی مهمه واسه reported speech؟ Because we repeat it a lot. ما اون رو تکرارش میکنیم. هم present perfect هم simple past هم خود past perfect تبدیل میشه به past perfect. یعنی past perfect دیگه بعدش دیگه قدم آخره، دیگه تهش past perfectه. و در آخر past continuous. من این زمانبندی ها رو تو ویدیوهای مختلف گفتم و خیلی هاشم حالا قراره بسازم و میسازم سریع. past continuous یعنی گذشته استمراری که همون I was eating, she was eating a sandwich بود تبدیل میشه به past perfect continuous، تبدیل میشه به گذشته کامل استمراری. خب for example I was taking a shower when you called. این دختره میگه داشتم دوش میگرفتم وقتی زنگ زدی. I was taking a shower when you called. وقتی داشتم دوش میگرفتم تو زنگ زدی. پس بنابراین نتونستم تلفن تو جواب بدم. عصبی نشو. خب اینجا دو تا جمله داریم. یکی simple past'ه when you called. شما گذشته استمراری فیلمش رو دیده باشین که میذارم تو description. اونجا قشنگ توضیح دادم که چرا دو تا تنس داریم. اونو حتما ببینید. I was taking a shower. This is number one که یعنی past continuous. When you called. past simple. وقتی تو زنگ زدی. She said. اون گفت. She had been taking a shower. past continuous تبدیل شد به past perfect continuous.
So she had been taking a shower when he had called. پس سیمپل گفتیم توی ریپورتد اسپیچ تبدیل میشه به پس پرفکت. When he had called. هر تنسی داشتی، حالا هر جای جمله بود 100 تا تنس هم بود باید تبدیلش بکنی توی ریپورتد اسپیچ. برای این جمله رو گذاشتم. حالا بریم سراغ این که مودال ورب ها چی میشن، فیوچر چی میشه. Let's see. خب من اینجا یه سری مودال ورب و یه فیوچر که ویل باشه رو نوشتم. اون طرف یک باکس داریم. باکس زمان هاست. آیا فقط تنس های فعل ها میره یه دونه استپ عقب‌تر یا تغییر میکنه؟ نه. اگر زمانی هم توی جملتون داشته باشید هم یه ذره تغییرات میبینی توش. مثلا کلمه tomorrow اگه توی دیرکت سپیچش باشه، کسی یه نفر یه جمله گفته توی جملش tomorrow دیدی، باید توی ریپورتد سپیچ تبدیلش کنی به the following day or the next day or the day after. یعنی tomorrow که بود فردا تبدیل شد به روز بعد. The following day, the next day or the day after. اینا رو باید تمرین بکنید که تو همین ویدیو آخرش یه سری تمرین میذارم، خودتون تمرین میکنید. Yesterday دیدی؟ آقا دیرکت سپیچ رو با چی مشخص میکنیم؟ quotation marks. 2 تا quotation mark داریم، این ور جمله اون ور جمله. نشون میده طرف اینو گفته. حالا تو میخوای اینو بگیری نقل قول کنی. Yesterday که دیروز باشه تبدیل میشه به the previous day، روز قبل، یا the day before. Now داشتی تو جمله تبدیل میشه به then. الان تبدیل میشه به حالا اون موقع. یا مثلا for example اگه باشه تو قسمت اول گفتم I am eating a sandwich. یه now بذار تهش. She said she was eating a sandwich then. به همین راحتی. This تبدیل میشه به that. اینا رو همه رو تو جمله میگم. Here تبدیل میشه به there. یعنی اینجا تبدیل میشه به اونجا. Last night شب گذشته میشه the previous night or the night before. مثل همین yesterday و tomorrow، مثلا next week مثل tomorrow انجام میشه. میگه the next یا the following month یا the month after. Today میشه امروز، میشه اون روز that day. Tonight که میشه امشب، میشه that night. حالا بریم سراغ مثال یاد میگیریم. گفتم هر تنسی داری یه استپ میره عقب‌تر توی ریپورتد اسپیچ، یعنی یه دونه استپ backward. can تبدیل میشه به could. For example, can we stay here longer? میتونیم اینجا بمونیم مدت طولانی تری؟ این جمله رو گفته طرف سوال کرده. پس the first thing, it's a question. Yes, no question. یه سوال yes, noه. پس میگیم they asked if، چون yes, no question اونا پرسیدن که آیا they asked if they can تبدیل میشه به could. They could stay there longer. Here هم تبدیل شد به there. پس 2 تا نکته داشت، یکی can تبدیل شد به could، یکی here تبدیل شد به there. So they asked if they could stay there longer. اونا پرسیدن که آیا میتونستن بیشتر بمونن اونجا. اینجا تبدیل شد به اونجا. خب will دیدی تبدیل میشه به would، یه استپ میره عقب‌تر. حالا من یه مثال ساده گفتم، یه چیز دیگه هم بهتون میگم. For example یه دختره است داره میگه I will leave tomorrow. من فردا اینجا رو ترک میکنم. I will leave tomorrow. من فردا ترک خواهم کرد. یه will داری یه tomorrow. tomorrow رو که گفتم چه اتفاقی میفته، will هم که گفتیم یه استپ میره عقب‌تر. بذار با هم بگیمش. She said she would leave the day after. یا the following day یا the next day. میتونی interchangeably استفاده کنی. اون گفتش که روز بعد اونجا رو، یعنی روز بعد ترک میکنه. So she said she would leave the day after. حالا اینجا که گفتم یه نکته داریم. ما ویلو که فقط ساده که نداریم که، یا future perfect یا future perfect continuous، همه اینا هست. کافیه فقط ویلو تبدیل کنی به would. مثلا یه مثال من این گوشه می نویسم. طرف گفته که I will have gone out. من بیرون رفته خواهم بود.
I will have gone out. اینو توی ویدیو توضیح دادم future perfect ها. حالا اینجا فقط کافیه will رو تبدیل کنی به would. She said she would have gone out. She said she would have gone out. دیگه کوتیشن نداره. She said she would have gone out. فقط will رو تبدیل کردی به would. حالا همین میتونه future perfect continuous باشه که حالا توی ویدیوهای دیگه زمانبندی ها رو گفتم و میگم. خب ولی کلا will دیدی تبدیلشون به would. may تبدیل میشه به might. یه استپ میره عقب‌تر. For example حالا اون آقای داره میگه I may invite them next week. من ممکنه اونا رو هفته دیگه دعوت کنم. یه may داریم، یه next week یعنی زمان داریم. next week که گفتیم تبدیل میشه مثلا مثل next month میشه the next week یا the week after. may هم که تبدیل میشه به might. He said he might invite them the following week یا the next week یا the week after. میتونی اینجوری interchangeably استفاده کنی. پس may تبدیل شد به might. next week هم شد the following week, the next week, the week after. have to که به معنی بایده تبدیل میشه به had to. یه استپ میره عقب. I have to dress formally at work. من باید خیلی فرمال و شیک برم سر کار. یعنی درس کنم، لباس بپوشم. She said she had to. پس have to تبدیل شد به had to. She said she had to dress formally at work. به همین سادگی. حالا خیلی وقتا میگن must چه اتفاقی براش میفته، اونم الان بهت میگم. خب خبر خوش، must و در واقع past perfect تغییری نمیکنن. همون چیزی که هستن رو میذاریم. must. البته خیلی هم میگن وقتی که must معنی have to پیدا میکنه بیا بذار had to. چرا خودت اذیت میکنی؟ بذار must درسته. must همون must میشه و past perfect هم که همون past perfectه. For example, I must go to work tomorrow. من باید فردا برم سر کار. هم tomorrow داریم هم must که تغییر نمیکنه. She said she must go to work. Tomorrow تبدیل میشه به the following day or the next day. اون گفت که یعنی اون روز بعد سر کار باید بره. ما توی فارسیش هم همین شکلی میگیم. نمیگیم مثلا گفت فردا باید بره ساعت، نه ما تو فارسی میگیم باید گفت فردا بره سر کار، تموم شد رفت. ولی تو انگلیسی tomorrow تبدیل میشه به the following day or the next day or the day after. past perfect همون شکلیه. past perfect. They had already eaten when I arrived. اون پسره داره میگه، یعنی داره به من میگه که اونا قبل از که من برسم، قبل از که رسیدم تقریبا خورده بودن غذاشونو. So they had already eaten when I arrived. این past perfect که با در واقع سی با past اومده. دوتا tense داریم. پس میگیم he told me, told somebody. به من گفت they had already eaten when he had arrived. گفتم simple past داشته باشی تبدیل میشه به past perfect. When I arrived تبدیل شد when he had arrived. ولی همون past perfect they had already eaten بود already eaten همونجوری کپی شده. حالا بریم سراغ یه چند تا مثال. من می نویسم، شما خودت تو خونه جواب میدید. حالا میخوایم یه چند تا مثال رو با هم بررسی کنیم. I always drink coffee here. من همیشه اینجا قهوه میخورم. I always drink coffee here. تنسمون simple present. یه استپ میره عقب‌تر. پس خودت با خودت بگو. She said دختره، حالا مثلا من. She said she always drink تبدیل میشه به گذشته ساده. She always drank coffee there. Here هم تبدیل شد به there. Always رو همونجوری گذاشتم چون که تو فارسیش هم ما بگیم اون گفت که همیشه اونجا مثلا اونجا قهوه میخوره، ما اینجوری میگیم دیگه، من همیشه اینجا قهوه میخورم. So she said she always drank coffee there. Here هم تبدیل شد به there. Next one. Jenny stayed here last night. جنی موند اینجا شب گذشته.
he said Jenny simple present تبدیل میشه به یه استپ میره عقب‌تر میشه past perfect. He said Jenny had stayed here تبدیل میشه به there. So he said Jenny had stayed there last night. Last night رو توی در واقع یه ذره قبل‌تر گفتم تبدیل میشه به the previous night or the night before. The previous night. شب گذشته. So he said Jenny had stayed there the previous night. گفتم این گرامر ادوانس تبدیل یعنی نیاز به تمرینات زیادی داره. کتابای مختلفی هست. حالا بهتون میگم. معمولا کتاب بتی آذر کتاب خیلی خوبیه. میتونید تمریناشو حل بکنید. کتاب گرامر نیوز هم کتاب خیلی خوبیه. ریپورتد اسپیچشو برد تمریناشو حل کن. میدونم هم که براتون سوال خواهد بود، یعنی سوال پیش میاد. زیر همین پست سوالاتتون رو بنویسید، دونه دونه جواب میدم. این پست خیلی در واقع سنگینیه و جمله ها نیاز به کرکت شدن داره، ولی گرامرش رو یاد بگیری بعدا با تمرین درست میشه. Is he laughing at me? Present continuous. داره به من میخنده؟ سوالی هم هست. So she اینجا ننوشتم فعلشو، خودت پر کن. چون سوالیه گفتیم she asked yes no question یا WH yes no یعنی جوابش آره داره میخنده بهت، نه نمی بابا بلمون کن به تو چرا بخنده. So she asked if is he laughing at me. She asked if he was laughing at her. چون دختره دیگه به معنی جمله هم دقت کن. اون پرسید که آیا اون داره بهش میخنده. So she asked if he was laughing at her. Present continuous تبدیل شد به past continuous. و is he laughing at me? She asked if he was laughing at her. پرسید که آیا داره بهش میخنده. خب I will have traveled all around the world. من تمام دنیا رو سفر میکنم. حالا تا موقعی مثلا 30 سالم باشه هر چیزی. اینو توی ویدیوی فیوچر پرفکت گفتم. will گفتیم تبدیل میشه به would. بقیه جمله he said he would چون اینو پسره داره میگه I would travel, I would have traveled all around the world. He said he would have traveled all around the world. That's it. will تبدیل شد به would. Next one. I am going to travel next month. یه am going to داریم، یه next month. اینو خودت میتونی بگی. ساده است. نیازی نداشت تدریس خاصی بهت بکنم. گفتیم یه استپ میره عقب‌تر. So he said پسره داره میگه من ماه دیگه ماه بعد میخوام سفر میخوام بکنم. آینده هم هست. He said he was going to travel next month تبدیل میشه به the next month یا the following month. اینجوری هم میتونی بگی. So he said he was going. am یعنی be going to تبدیل میشه به was were going to. یه استپ میره عقب‌تر. اینم گفتم تو نکته بگم. We were living in UK. ما توی UK زندگی میکردیم. We were living in UK. Past continuous هست. تبدیل میشه به past perfect continuous. They told me. اینجا از told me استفاده کردم. گفتم told رو میذاری بعدش یه somebodyه. They told me they had آفرین. They told me they had been living in UK. They told me they had been past perfect continuous. They had been living in UK. تمرینای این درس و ریپورتد اسپیچ رو توی اون کتابایی که گفتم از کتاب بتی آذر گرفته تا گرامر این یوسه. منتها چون لول ادوانسته تو کتابای مثلا لولای پایین شاید نتونی پیداش بکنی. تمریناشو حل کنین، جمله بسازین زیر همین پست من کرکتتون میکنم. If you want to learn, join and enjoy. یادت نره practice makes perfect. خسته نباشیم. Bye.